سلام دوستان، خوب هستین؟ من تو سفرم و در نتیجه امکانات نورم و اینا خیلی عالی نیست و حداقل امکانات دارم براتون ضبط میکنم، ولی خب حسن سفر اینه که میتونیم سریعتر کتابو بخونیم با هم جلو بریم. کتابی که داریم میخونیم اسمش رو اگر قسمت قبلی رو دیده باشین هست How to Deal with Difficult People. هدفمون هم این هستش که هم زبان یاد بگیریم، یعنی زبانمون رو تقویت بکنیم، همین که به مبحث کتاب آشنا بشیم. موضوع کتاب هست که چطور با افراد بدقلق برخورد بکنیم و کنار بیایم. قسمت قبل درباره این که آدم‌های بدقلق چه مدلایی دارن و توی چه رنجی قرار میگیرن صحبت کردیم. این قسمت راجع به این که آیا اشکال از شماست. Is it you؟ من کاری که میکنم اگر که خاطرتون باشه از قسمت اول اینه که یه قسمت کم کم از انگلیسی میخونم، براتون توضیح میدم. ترجمه دقیق لغت به لغت نیست، بیشتر اینه که بفهمین منظور داستان چیه و با هم جلو بریم. ضمن اینکه خلاصه هر قسمت رو میخونیم به خاطر اینکه خیلی طولانی میشه اگر بخوایم همشو بخونیم. خب we've looked at how other people think and behave. Now let's look at how you respond to other people. ما به اینکه بقیه چطور رفتار میکنن و فکر میکنن نگاه کردیم. حالا اجازه بدید ببینیم که شما چطور با آدم ها برخورد میکنید. اینجا یه لیستی هست، یه سری سوال میپرسه که شما اگر که درباره شما صدق میکنه این سوال ها، اینا رو کنارش علامت بزنین. برای اینکه هرچی بیشتر علامت بزنین نشون میده که اشکال ممکنه از خودتون باشه. Tick any of the statements below that apply to you. If another person thwarts my plans, I find myself thinking about how to get back at them. اگر کسی باعث بشه که برنامه‌های من به هم بخوره، همش به این فکر می‌کنم که چطوری انتقام بگیرم، چطوری اونا رو بشونم سر جاشون. 2. When I have to deal with a difficult person, I come away thinking about who won and who lost in the encounter. وقتی که با یه آدم بدقلق درگیر میشم، همش به اینکه کی برنده شد و کی باخت توی اون موقعیت فکر میکنم. If someone hurts my feelings, I feel vulnerable and defenseless. اگر کسی احساسات من رو جریحه دار بکنه، احساس آسیب پذیری و بی‌دفاعی میکنم. I tend to feel helpless when a discussion or conversation doesn't turn out the way I expected it to. وقتی که یک مکالمه، یک دیالوگ اونطوری که من دلم میخواد پیش نمیره، احساس میکنم که بی‌پناهم. I sometimes envy others or even resent people who are persistent in getting what they want. گاهی وقتا نسبت به کسانی که پافشاری میکنن و اون چیزی که میخوان رو به دست میارن احساس حسادت میکنم و گاهی وقتا اصلا ازشون متنفرم. همش رو نمیخونم، یه چند تا مثاله برای اینکه نگاه خودتون رو راجع به خودتون بتونین تشخیص بدین. همونطور که گفتم the more statements you ticked, the more likely it is that you see the world in terms of me versus them. هر چقدر بیشتر جواب بله بدین به این سوالایی که قبلش مطرح کردم، بیشتر تایید اینه که شما جهان رو به حالت من علیه همه میبینید. یعنی این ریشه در نگاه شما داره. Of course, how you respond to someone who is being difficult depends on several things. Who it is, why they are being difficult, when they are being difficult, what they are being difficult about, where they are being difficult, and how you are feeling. یه طبیعتاً این که شما در قبال یک آدم بدقلق یا بد اخلاق چطوری برخورد میکنین بستگی به چند عامل داره. اینکه طرف چه آدمیه، اینکه چرا داره بدقلقی میکنه، اینکه چه زمانی داره بدقلقی میکنه، راجع به چی داره بدقلقی میکنه، کجا داره بدقلقی میکنه، مثلا نزدیک جلوی دیگران داره این کارو میکنه و اینکه یه جوری شما رو زیر سوال ببره،
و اینکه چه احساسی شما پیدا میکنید وقتی که اون بدقلقی میکنه. آیا احساس خستگی و استرس بهتون دست میده؟ آیا باعث میشه اعتماد به نفستون زیر سوال بره؟ اما no matter who, what, why, where or when they are being difficult, if you're finding them difficult, then they are going to be difficult for you to deal with. You could simply resign yourself to their behavior, or you could confront them either in a direct way or in an indirect way. Indirect way. There are advantages and disadvantages to these three ways of responding. خب حالا میگه که مهم نیستش که طرف کی باشه، تو چه موقعیتی باشه، به چه دلیلی داره با شما بدقلقی میکنه. واقعیتش اینه که اگر از دید شما اون آدم بدقلقیه، در نتیجه برخورد باهاش، مقابله باهاش هم کار مشکلی میشه. و چطور شما میتونین برخورد بکنین با این آدما؟ قبل از خوندن این کتاب طبیعتاً معمولاً 3 حالت داره برخورد با این آدم‌ها. یکی این که resign yourself to their behavior، یعنی این که رفتارشون رو بپذیرین، یعنی بگین که آقا این همینه، هیچی، قبول کنین یارو رو. میگه آقا من گیری آدم بدقلق افتادم، کارش هم نمیتونم بکنم. شیوه دوم confront them in a direct way، مقابله باهاشون به شکل مستقیم. خب یعنی قشنگ رو در رو بشین. شیوه سوم مقابله باهاشون به شکل غیر مستقیم. پس شد 3 تا حالت برخورد با آدم‌های بدقلق. پذیرششون، بگی آقا این همینه که هست، یا اینکه باهاشون مقابله بکنی به شکل مستقیم، یا اینکه به شکل غیر مستقیم این کارو بکنی. حالا میگه که هر کدوم از این شیوه ها یه فوایدی داره، یه ضررهایی داره. حالا نگاه میکنیم به این 3 تا شیوه و فواید و ضررهاش. همون اولیش که بود resigned accepting responses، یعنی پذیرش رفتار بد طرف. If for example someone is mean, nasty or unfair towards you, you may accept their behavior or simply withdraw. همونطور که گفتم اگر مثلا یه آدمی بدجنسی کرد، ناعادلانه برخورد کرد، شما میپذیرین یا قبول میکنین، میگه هم که هست، یا میرین تو خودتون. خب یعنی میبندین در هر گونه دیالوگ برقرار کردن و میرین تو خودتون، سکوت. خب resigning yourself to difficult people and accommodating them can lead them to disrespect you, take advantage or exclude you. این گونه برخورد کردن با آدم‌های بدقلق، کسانی که به شما توهین میکنن، بد رفتاری میکنن، چه نتیجه‌ای میتونه داشته باشه؟ باعث میشه که به شما بی احترامی بکنن و باعث میشه از شما سوء استفاده بکنن، یا اینکه شما رو بازی ندن، اصلا در تصمیم گیری ها شما لحاظ نشین. خب پس این چیزای منفیه برخورد بی تفاوت نسبت به آدمای بدقلقه. ولی چرا این شیوه گاهی وقتا خوبه؟ However, this accommodating approach can be useful for a number of reasons. When it's more important to keep the relationship rather than argue the issue, you need to avoid physical harm from the other person. When the issue is more important to the other person than it is to you, you want to avoid an escalation of the situation. When it's better for the other person to do what they want and discover for themselves that they are wrong. And when you realize you are wrong. خب این خیلی مهمه که بدونیم که در چه مواقعی این شکل برخورد کردن، کاملا بی تفاوت و پذیرای رفتار بدی ها رو بودن، چه مواقعی به درد میخوره. وقتی که حفظ رابطه مهمتر از اون مسئله مورد اختلاف باشه. خب یعنی شما مثلا با شوهرتون یا با رئیستون سر یه مسئله اختلاف نظر دارین، خب ولی فکر میکنین که آقا من نمیخوام این ازدواج یا این رابطه کاری رو خراب بکنم، هرچند فکر میکنین که طرف مقابل داره بدقلقی میکنه، حرف زور میزنه، ولی تصمیم میگیرین بپذیرین. من فکر میکنین که ارزشش رو نداره من بخوام وارد درگیری شم.
وقتایی که you need to avoid physical harm from the other person، زمانهایی که شما میترسین طرف بهتون آسیب جسمی بزنه. خب یعنی مثلا شوهرتون داره بدقلقه میکنه، بد اخلاقی میکنه و شما فکر میکنین که اگه الان جوابشو بدم ممکنه منو بزنه. خب when the issue is more important to the other person than it is to you، یه زمانی که برای یه طرف مسئله حیثیتی میشه. خب یعنی فکر میکنه که حتما باید ثابت بکنه که تو این مورد حق باشه، ولی برای شما اونقدر مهم نیست. میگه کچ تو میگی، قبولش میکنی. When you want to avoid an escalation of the situation، زمانی که میخواین قضیه بالا نگیره. escalation یعنی با افزایش، بالا گرفتن. When it's better for the other person to do what they want and discover for themselves that they are wrong. خب این خیلی پدر مادرها توی موقعیت قرار میگیرن که زمانهایی که بهتره طرف مقابل که داره بدقلقی میکنه، بعد پافشاری میکنه روی چیزی که از نظر شما اشتباهه، اجازه بدین بره خودش بفهمه که اشتباه داره میکنه. در نتیجه میگین اوکی هر چی تو میگی، میدونین داره اشتباه میکنه ولی سکوت میکنین برای اینکه خودش بره تشخیص بده که مسیری که رفته اشتباهه. و در نهایت when you realize you are wrong، زمانی که متوجه میشین خودتون اشتباه کردین. یعنی طرف یه حرفی داره میزنه، بدقلقه میکنه، بعد شما وسط بحث به این نتیجه میرسین که آقا حق داره، راست میگه، واسه همین شما میگین که اوکی. حالا شاید نمیخواین بپذیرین که آره درست میگی من اشتباه کردم، نمیخواین اینو به کلام بگین ولی سکوت میکنین یا میپذیرین. واقعیتش این که خب اشتباه شما بوده. حالا این شد پس برخورد اول که resigned accepting responses بود. برخورد دوم indirectly confrontational hostile responses، برخورد تقابلی غیر مستقیم. حالا این یعنی چی؟ If you're unhappy about or resent what someone else says or does, but are reluctant to assert yourself, you may respond in avoidant, underhand ways. You may respond indirectly to someone else's difficult behavior. You may, for example, sulk, be sarcastic, moan and complain about the person to the other people. این کاریه که باز خیلی از ما میکنیم. وقتایی که رفتار یه آدمی یا گفتار یه آدمی آزاردهنده است، شما رو ناراحت میکنه، عصبانیتون میکنه، اما شما مایل نیستید که مستقیم باهاش روبرو بشید. واسه همین ترجیح میدید که از یه راههای غیر مستقیم وارد بشید. چطوری؟ مثلا شما دندون قروچه میکنید، طعنه میندازید، غر میزنید، پیش بقیه از طرف بدگویی میکنید. Although this avoidant approach does not really let others know what you honestly think and feel, want or do not want, it's useful if you want to avoid an escalation of the situation, avoid a full-on confrontation, protect your interests, protect yours or someone else's safety, stall for time. خب طبیعتاً برخورد غیر مستقیم باعث میشه که طرف ندونه که شما مشکلتون چیه دیگه. خب هی غر میزنین، هی بد اخلاقی میکنین، ولی مستقیم نمیگی آقا این رفتار تو آزاردهنده است، من با این رفتار مسئله دارم. خب که یعنی صداقت توی رفتار و گفتارتون نخواهد بود که لزوما هم همیشه چیز بدی نیست. مثال میزنه، میگه که در مواقعی ممکنه مفید باشه این برخورد. وقتایی که you want to avoid an escalation of the situation، میخواین دوباره داستان بالا نگیره. avoid a full-on confrontation، میخواین که وارد یک تقابل کامل تمام عیار نباشید. You want to protect your interests، میخواید منافعتون رو ازش مراقبت بکنید. و you want to protect yours or someone else's safety، میخواید از امنیت کس دیگه یا خودتون مراقبت بکنین، یا اینکه میخواین وقت بخرین. خب پس این شد برخورد تقابلی غیر مستقیم. حالا میرسیم به شیوه سوم، direct confrontational hostile responses. A direct confrontational response means being insistent
and may involve being loud and forceful, shouting, swearing, and attacking. Although an aggressive confrontational approach can lead to an escalation of a difficult situation, it can be an effective response if you need to take immediate control of the situation, succeed in overpowering the other person, outdo the other person and win, make something happen quickly, take quick, decisive action to defend yourself. خب برخورد تقابلی مستقیم شکل‌های مختلف داره. مثلا گیر دادن یا فریاد زدن، فحش دادن، حمله کردن. یعنی دیگه به قول انگلیسی‌ها the gloves are off، یعنی دستکشاتون رو در میارین، دیگه میرین تو رینگ. خب دیگه با دندون قروچه کردن و این سکوت کردن برگزار نمی‌کنین، میرین توی رینگ که با طرفتون بجنگین، که گاهی وقتا نتیجه جمع شدن یه سری مسائل دیگه. شما اینقدر حرف نزدین یهو میرسه به نقطه جوش منفجر میشه. خب هرچند که باعث میشه که داستان بالا بگیره، یعنی یک موقعیت سخت پیچیده با یک آدم بدقلق یهو وارد این برخورد تقابلی مستقیم باعث میشه که بالا بگیره داستان، ولی گاهی وقتا هم میتونه کمک کنه. زمانهایی که شما لازمه که دیگه یک تصمیم سریع بگیرید درباره یه موقعیتی، میخواید دست بالا رو در تقابل با طرف داشته باشید. You want to outdo the other person and win. میخواین برنده داستان باشین. You want to make something happen quickly. میخواین یه اتفاقی سریع به سرانجام برسه. And you want to take quick decisive action. میخواین از خودتون دفاع بکنین به طور سریع. خب پس این شد 3 شکل تقابل با افراد بدقلق که ماها قبل از خوندن این کتاب انجام میدیم. خب مثالش من وقتی داشتم میخوندم یاد رانندگی تو ایران افتادم. یعنی فکر کردم که مثلا یه وقتایی دیدین که یارو ماشین یهو میپیچه جلوتون، بعد چند تا برخورد آدما میکنن، یکی سکوت میکنه، خب هیچی نمیگه، یارو پیچیده و میره دیگه. خب این میشه برخورد resigned accepting response. یه زمانی شما عصبانی میشین، دندون قروچه میکنین، تو دلتون خشم میزنه بالا، قاطی میکنین. خب به بغل دستتون که تو ماشین نشسته مثلا میگه این مرتیکه فلانو ببین، این حرفا. خب این میشه indirect confrontational hostile response، یعنی غیر مستقیم. یه زمانی یه راننده میفته دنبال ماشین جلویی که بره بهش برسه، بپیچه جلوش، پنجره رو بکشه پایین، 4 تا فحش بده. خب این میشه direct confrontational hostile response. خب پس این شد 3 گونه برخورد با افراد بدقلق که ما قبل از اینکه یاد بگیریم که با آدمای بدقلق برخورد بکنیم این مدلی برخورد میکنیم. ازتون دعوت میکنم که فکر کنیم همین موقعیت رانندگی که تقریبا همه آدم‌ها در ایران هر روز باش درگیرن و فکر کنیم که از این 3 واکنش کدومش منطقی تره، کدومش مفید تره، کدومش جواب میده. ما تازه رسیدیم به اواسط فصل 2، منتها من نمیخوام خیلی سریع جلو بریم، بقیه‌اش رو میذارم برای قسمت‌های بعد. میخوام ویدیو رو هم زیر 20 دقیقه نگه دارم و یه ذره فکر بکنیم تو این چند روز. من سعی می‌کنم که تو سفر هستم چند تا قسمت دیگه براتون ضبط بکنم، زودتر آپلودش بکنم و خودمون رو تو موقعیت‌های مختلف تصور بکنیم که ببینیم که چجوری واکنش نشون میدیم. طبیعتاً هممون توی موقعیت‌های مختلف متدای مختلف داریم برای برخورد با آدم‌های بدقلق. حسن این کتاب اینه که حالا اول کار داره باز میکنه برخوردهای ما رو تا کم کم وقتی میریم جلو به ما یاد بده که خب حالا شیوه برخورد منطقی چیه. دمتون گرم، مراقب خودتون باشین. ویدیو رو به زودی پادکست هم میکنیم برای دوستانی که در ایرانن به یوتیوب دسترسی ندارن. فعلا خداحافظ.